وقتی کسی که یک زبان رو مختنی میشود، یکم سوالی که او با خود میدهد این چگونه زبان رو تیزتر آموزیم، یا که سوالهای دیگر چگونه کلمه های زیادتر از یاد کنیم، چگونه گپ زدن رو تیز یاد گیریم و امثال اینها دیگر سوالها بسیارند و ما همه این سوالها رو به نوبت گرفته با زبان آموزانی که علیه زبان رو آموختند و آزادانه صحبت میکنند با شما در این سری ویدیوها متدهایی را جمع کردیم که آنها در حقیقت هم با دیگر شخصان کار کردند و با شما نیز کار میکنند. برای همین در این سری ویدیوها شما فقط متدهایی رو میبینید که با دیگران کار کردند و خودی آنها با شما این متدها را شرح میدهند و با استفاده از این متدها به سوالهای خود جواب یابید و زبان آموزید. Now I want to share some tips on how you can learn English. سلام زبان آموزان، اومد و این زبان آموز است. در سری یکم من чихل انگلیسی را یاد گرفتم با ما امеда Рахматуллоева از خودجان با متدهای خود درس می‌آموزد، یعنی متدهای خود را با ما می‌فهماند که چگونه او زبان انگلیسی را یاد گرفته است. امеда دیباتسیور است و والنسیور مرکز آمریکایی خودجان است و می‌شنوم که امеда کدام متدها را استفاده برده با زبان انگلیسی آزادانه صحبت می‌کند. Hello to everyone. My name is Umeda. Now I want to share some tips on how you can learn English. First, you should every day learn 10 new words and make sentences. For example, retake a word tree and make one sentence. The tree is green. This method is very useful and beneficial, and the words can better stick on your mind. Second, try to watch English movies with subtitles as much as possible because it helps you improve your English listening skills, which is very important in learning English. Lastly, I wish you all good luck in learning English. 100% درست اومده. امروز دو متدی که اومده برای ما شرح داد، یکی از خود کردن کلمه ها و با آنها جمله ساختن برای که خوبتر آنها از خود کنیم. این متد در حقیقتا به نهایت متد خوب است که وقتی که ما کلمه از یاد میکنیم اگر اون با اون جمله نسازیم و آنها در حیات روزمره استفاده نبریم، اون کلمه ها بعد از 2-3 روز که یک هفته از خاطر ما میبرند و ما آنها را فراموش میکنیم. و متد دومی که امеда با ما شرح میدهد این تماشای فیلم با سوبتیتر است. یعنی هنگام تماشای فیلم با سوبتیتر ما 3 حالت را به کار میبریم، یعنی هم تماشا میکنیم، هم میشنویم و هم میخوانیم. اینجا 3 عضو ما کار میکند و ما در این حالت انگلیسی یا دلخواه زبانی که نباشد آن را زودتر و خوبتر از خود میکنیم. برای که این متدها را استفاده برای شما میتونید اولا اون فیلم هایی که شما خوب تماشا کرده اید یا که تقریبا مضمون آنها را با دیگر زبان ها روسی و تاجیکی میدونید، اون فیلم ها را میتونید تماشا کنید و بار دوم میتونید آنها را با سوبتیتر تماشا کرده و بار سوم میتونید آنها را به سوبتیتر علاقه راست تماشا کنید. این بود دوستان متد امеда. تا سری های دیگری чихل من انگلیسی را یاد گرفتم. Bye.